در صحبت‌های گذشته ما به این مسئله اشاره کردیم که به هیچ وجه پدیده‌ای به نام زمان و فضا در حیطه هستی وجود نداره و زمان و فضا که در انسان بالغ فهمیده میشه یک پدیده ساخته شده در ساختار بیولوژیکی حافظه‌ای و عصبی انسان. یعنی اگر که این ساختار بیولوژیکی حافظه‌ای و عصبی انسان در اتفاقی نتونه وارد اون پروسه‌ای بشه که این زمان و فضا رو به وجود میاره، اون موقع ما هم مثل بقیه موجودات در این جهان هستی خواهیم بود که به هیچ وجه نه در زمان هستند و نه در فضا هستند. ببینید درک این مسئله ساده نیست. حالا هر چقدر میخوایم حرف بزنیم ساده نیست و برای اینکه بشه یه لمسی از این حقیقت به دست آورد باید در یک اتفاقی در خارج از این ساختار زمان و فضا قرار گرفت. فرض کنید که مثلا ما یه موجوداتی هستیم غیر از انسان و اصلا جامون هم تو کره زمین نیست. مثلا ما توی فضا، نمیدونم توی سیارات دیگه، حالا هر جا توی کهکشان‌های دیگه از یه جایی نظاره‌گر هستیم بر این کره خاکی و داریم نگاه میکنیم به موجوداتی که روی این کره خاکی هست. اون موقع است که خیلی راحت میبینیم که انسان‌ها چقدر با موجودات دیگه فرق میکنن. اینکه انسان‌ها در چه کیفیت‌هایی حرکت میکنن، در چه کیفیت‌هایی به ظاهر عمل میکنن. اما قبل از که بخوایم به اون جا بریم و نگاه بکنیم، برگردیم به مسئله زمان و فضا. ببینید شما، من و شما و هر انسان دیگه فرق نمیکنه. ما به هیچ وجه نمیتونیم اون زمانی رو در حافظمون متصور بشیم، اون فضایی رو به یاد بیاریم که مثلا ما به دنیا آمدیم. حتی تمام اون اتفاقاتی که در مثلا سنین 1 سالگی، 2 سالگی، حتی 3 سالگی، کمی بیشتر کمی کمتر هم برای ما اتفاق افتاده، به هیچ وجه یادمون نمیاد. یعنی در اون شیارهای حافظه ما چیزی ثبت نشده. مرسی آقای آتیلا، خیلی متشکرم. سلام به شما هم همینطور. درود بر شما. ببینید هیچ چیزی در حافظه ما ثبت نشده که بگی که شما در فلان تاریخی، در فلان جایی، مکانی مثلا به دنیا آمدید. بعد مثلا در طی سنین 1 سالگی، 2 سالگی، 3 سالگی مثلا این اتفاقات هم برای تو پیش اومده، تو مثلا به این لبخند زدی، برای اون گریه کردی، این خاصی، اون نخاصی. یعنی هیچ کدام از اینا در حافظه ما ضبط نشده. به عبارت دیگر نه زمانی وجود داشته و نه فضایی، نه مکانی وجود داشته، چون هیچ چیزی در این سیستم حافظه ما ضبط نشده. بعد پرسش اینه که خب ما که اینجا بودیم، هم شاهد هستن، پدر مادرای ما، حالا نمیدونم برادر خواهرای ما، اونا که شاهد بودن ما دنیا آمدیم
مثلا سن 1 سالگی اینطور بودیم، سن 2 سالگی اینطور بودیم، سن 3 سالگی اینطور بودیم و اینا همه به اصطلاح همه چی رو به یاد میارن. از اون هم عکس گرفتن، حتی صدامون هم ضبط کردن، فیلم گرفتن. حالا اگر مثلا دوربینی بوده، فیلمی بوده. چطوریه که ما یادمون نیست مثلا چرا برای ما فضا و زمانی وجود نداشته ولی برای اون بقیه که شاهد بودن وجود داشته؟ ببینید این نشون میده که ما وجود داشتیم، ما به دنیا آمدیم، درسته؟ اینجا بودیم دیگه، سن 1 سالگی، 2 سالگی، 3 سالگی، ولی کسی به نام من و تو در اون سنین وجود نداشته. در اون به اصطلاح اون حیطه فضایی یا زمانی که برای دیگران وجود داشته، اون حیطه برای من و شما وجود نداشته، به خاطر کسی به نام من و شما وجود نداشته. پس این من و شما از یک به اصطلاح زمان بیولوژیکی خاصی به وجود اومده. حالا بگو از سن 4 سالگی به وجود اومده، همون زمانی که یادت میاد. حالا وقتی که برمیگردی میخوای یادت بیاد از چه زمانی وجود داشتی، مثلا شاید 4 سالگی یا 5 سالگی مثلا یادت بیاد. پرسش اینه که خب پس زمان و مکان کجا بوده و چرا هیچ چیزی در این حافظه ضبط نشده؟ این آگاهی ها کجا بوده؟ چرا این آگاهی ها کسی به نام من و تو رو نشون نمیده در اون سنین زمان به دنیا آمدن و اون سنین به اصطلاح دوره طفولت، دوره به اصطلاح نوزادی و حالا هرچی 2 3 سالگی و تا حتی شما که راه میفتی خود یادت نمیاد. تنها چیزی که من میتونم بگم اینه که اوکی، خیلی خوب، سیستم بیولوژیکی حافظه و عصبی ماها میتونه یک گیرنده‌ای باشه که از یک سن خاصی، حالا هول و هوش سن خاصی، وارد یک روابط پیچیده بیولوژیکی شده و تونسته این آگاهی های موجود رو بگیره. ببین ما قبل از اون سن 3 4 سالگی خب آگاه بودیم و زنده بودیم، درسته؟ در مثلا در عمل بودیم، گرسنه میشدیم، گریه میکردیم، نمیدونم میخندیدیم، حالا اینا همه بوده دیگه، ولی خب یادمون نمیاد. این نشون میده که زمان و فضا از زمانی به وجود میاد که این گیرنده های بیولوژیکی سیستم عصبی ما اون آگاهی ها رو میگیره و در گرفتن اون آگاهی ها به یک پروسه میرسه که اون پروسه یک واقعیتی به نام من رو درست میکنه که میگه این من هستم که واقعیت دارم. و این من از اون زمان شروع میشه تا زمانی که دیگه حالا به مرگ منتهی بشه که بهش میگن زندگی من، که این به اصطلاح خاطرات شما وجود داره و تو حافظت هم هست و یادت میاد که حالا مثلا از 5 سالگی چی بودی، 4 سالگی چی بودی، تا حالا که هست. این سیستم حافظه بیولوژیکی وارد یک پروسه میشه و این پروسه است که فضا و زمان رو به وجود میاره. پس زمان و فضا ساخته و پرداخته سیستم عصبی بیولوژیکی انسانه که به انسان تاریخ میبخشه، تاریخ وجودی واقعیتی میبخشه و این چیزی است که گذشته رو به وجود میاره، آینده رو به وجود میاره و حال رو به وجود میاره. ظاهرا میگه این گذشته است، این حاله، و بعد آینده رو هم پروژکت میکنه، به وجود میاره، منعکس میکنه. بر اساس چی؟ آینده بر اساس چی منعکس میشه؟
بر اساس همون گذشته. این حال در رابطه با چه چیزی منعکس میشه؟ در رابطه با همون گذشته. پس یعنی باید یک نقطه آغازی آگاهی به خود به وجود بیاد که هیچ چیزی جز گذشته نیست و این گذشته همه حال و آینده رو به وجود میاره و مثلا میشه تاریخ وجودی کسی به نام من و تو. پس این آگاهی ها از کجا میان؟ این آگاهی ها از کجا میان؟ آگاهی ها در دو جا امکان وجودشون هست. یکی اینکه در کلیت اون فرهنگی که ما درش احاطه شدیم، به اصطلاح در اون فرهنگ به دنیا میایم و بعد وارد سن 4-5 سالگی میشیم، یواش یواش میگیم این من هستم، این دست منه، این گوش منه، من اسمم اینه، این مادر منه، این پدر منه، نمیدونم اینه، این اونه، این مال منه، این اسباب بازی منه، دست به این نزن، از این حرفا. این آگاهی ها از فرهنگ میاد. یعنی فرهنگ، کلیت آگاهی های موجود در فرهنگ میاد اون شخصیت زایی و اون هویت زایی و اون واقعیتی به نام من رو در پروسه سیستم بیولوژیکی عصبی من در بازتاب های خودشون در اون حافظه به وجود میارن. ببینید اون من، اون که این من هستم، این من که یک حقیقت وجودی که نیست که، چون من قبل از اونم خوب وجود داشتم. ببین شما دنیا آمدی 1 سالگی، 2 سالگی، 3 سالگی وجود داشتی، ولی منی که نبوده، که کسی نبوده که یادش بیاد که این من بودم که دنیا آمدم. پس این من بعداً به وجود اومده. پس این من در یک پروسه بیولوژیکی عصبی به وجود اومده، یک حقیقت وجودی از اون بدو زمانی که به قول معروف حالا به دنیا آمدی یا قبل از که به دنیا بیای تو شکم مادرت هم تکون میخوردی، حرکت میزدی، لگد میزدی به دیواره شکم مادرت، اون موقع که وجود نداشته، که حقیقت وجودی تو حقیقت بوده اما منی وجود نداشته. پس این من یک پروسه پالایش آگاهی در سیستم عصبی در بستری حقیقت وجودی تو بعداً به وجود اومده و خودشو واقعیت بخشیده. پس یک تصویر، یک تعریف، یک معنیزایی است، یک پروسه پالایش آگاهی است، حقیقت وجودی نیست. من حقیقت وجودی نداره، من زائده و پرداخته یک پروسه به اصطلاح پالایش آگاهی در این سیستم حافظه عصبی انسان که حالا ما میگیم کامپیوتر انسان، حالا هرچه در اینجا اتفاق افتاده. اینی که میگه من هستم. وقتی شما مثلا به فرض در یک اتفاقی بیهوش میشی، مثلا وارد کما میشی، مریض میشی، نمیدونم دچار بیماری الزایمر میشی، پیر میشی، دچار فراموشی میشی، حافظت دیگه اون پالایش آگاهی رو نمیتونه انجام بده، ولی هنوز نفس میکشی، غذا میخوری، ولی هیچ گونه آگاهی نسبت به خودت، اینکه این من هستم که حالا الزایمر دارم، این من هستم که همه چی رو فراموش کردم، این من هستم که هیچ چی رو به خاطر نمیارم. وقتی دیگه اون من هم در اون سنین پیری یا در اتفاقاتی که میفته در یک تصادف، در یک سکته مغزی به وجود میاد، اون هیچ ربطی به حقیقت وجودی طبیعی شما نداره. شما ممکنه وارد یک کما بشی، اصلا وارد یک سکته مغزی بشی، هیچی رو یادت نیاد. اون من چی میشه؟ اون نشون میده که اون سیستم کامپیوتری پالایشی بیولوژیکی شما نمیتونه دیگه اون زمان و اون فضا رو در واقعیت زایی من به وجود بیاره. چون نمیتونه به وجود بیاره، موقع کسی به نام من هم در اون شرایط وجود نداره. یعنی شما نه در شرایط تولدت و سنین نوزادیت
و نه در زمانی که پیر میشی مثلا حالا دچار یک سری مثلا تصادفات یا بیماری ها یا سکته بشی و هیچ یادت نیاد. حقیقت وجودی در هر دو حالت وجود داره، اما کسی به نام من وجود نداره. به همون نسبت هیچ فضایی وجود نداره که بگه این من هستم که در این فضا واقعیت دارم، و هیچ زمانی هم وجود نداره که بگه این من هستم که در این زمان وجود داره. پس زمان و مکان حذف میشه، محو میشه، اما حقیقت وجودی، حالا چه زنده، چه نفس بکشی و چه مرده، وجود داره، وجود داره. پس فرهنگ نقش اساسی و بنیانی داره در زایش من، چون سیستم عصبی این آگاهی ها رو میگیره، همه از بیرون میگن خب اینه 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 اینه، در این سیستم عصبی دچار انعکاس های خودش میشه و نه تنها منعکس میشه بلکه همواره اون انعکاس ها به هم وصل میشن، به گونه‌ای به هم وصل میشن و این اتصال که باعث زایش زمان و فضا میشه. این اتصال دائمی بازتاب آگاهی ها هستند که تاریخ رو به وجود میارن، میگن این گذشته است، این حال، این آینده است. خب بعد پرسشی که پیش میاد اینه که اوکی، اگر ما همه چی رو از فرهنگ میگیریم، پس چطوریه که مثلا حالا مثلا یه ایرانی که توی آمریکا دنیا آمده، یه ایرانی که توی فرانسه دنیا آمده، که اصلا هیچ وقت هم ایران نرفته، اصلا با ایرانی هم ارتباط نداشته، همش هم با هم این فرانسوی ها و نمیدونم آلمانی ها و آمریکایی ها بوده، چرا مثلا این مثلا به یه سنین مثلا نوجوانی که میرسه یا تقریبا سنین حالا بلوغ که میرسه، چرا این سوال در ذهنش پیش میاد که هویت من چیه؟ من ریشم از کجا آمده؟ من کی هستم؟ اجداد من کی بوده؟ چرا این سوالهای هویت شخصیتی پیش میاد؟ چرا اون نمیدونم حالا هر جوونی که تو انگلستان، لندن دنیا آمده، از کوچیکم با نمیدونم بچهای انگلیسی بوده، چرا مثلا در سنین نوجوانی مثلا یه دفعه اون هویت عربیش گل میکنه، یه دفعه میخواد بدونه مثلا فرض مال کدوم طایفه بوده، از کجا آمده؟ یا ایرانی میگه که حالا مثلا این کوروش و داریوش کی بودن، نمیدونم این تاریخ ایران چی بوده، من اصلا میخوام برم ایران ببینم این اجداد من کی بودن. خب میگن که خب این از کجا آمده؟ اونجا که اون فرهنگ که احاطش نکرده، که اون فرهنگ ایرانی که اونجا که نیست که. این نشون میده که این آگاهی ها فقط از طرف فرهنگ بیرون نمیان، اینا به گونه‌ای از طریق ژن‌ها در یک ساختار بسیار، حالا هر چی که هستش که من نمیدونم، در جدا از فرهنگ بیرون، اینها از طریق ژن‌ها هم این آگاهی ها در شکل بسیار متراکم و تقریبا به اصطلاح غیر فعال اینا منتقل میشن. منتها زمانی فعال میشن، فعال به این معنی که دچار در سیستم عصبی وارد دچار به اصطلاح بازتاب ها و انعکاس ها و اتصالات میشن، که مثلا از لحاظ سنی مثلا شما به یه سن مثلا حالا نمیدونم 12 سالگی، 11 سالگی، 14 سالگی، سنین بلوغ و نوجوانی برسی، که بعد یه سری سیر و تحولات شیمیایی، فعل و انفعالات شیمیایی در ما به وجود میاد که مثلا ما حالا میخوایم ببینیم که هویتمون چیه، شخصیتمون چیه، و اینا خودشو نشون میده. اینا هم چه کار میکنه؟ اینا هم بخشی از اون منسازیه، من رو میسازه، واقعیت من و تو رو میسازه. پس من و تو
فقط محصول فرهنگ احاطه کننده خودمون نیستیم که از سنین مثلا 4-5 سالگی بخواد ما رو بسازه، که ما رو میفرستن کودکستان و نمیدونم چی میگن دوره پیش کودکستان و حالا بعد کودکستان و دبستان که خودمون رو بشناسیم، زمان به وجود بیاد، بلکه در سنین بلوغ هم اینا از طریق او ژن‌ها وارد مرحله انعکاس و هویت سازی میشن و این گونه هست که زمان و فضا رو به وجود میارن و این زمان و فضا تا اونجای پیش میره که این سیستم عصبی ما بتونه اینو تداوم بده و اون اتصالات لازم رو به وجود بیاره. گفتم اگر مثلا بنابر شرایط طبیعی، حالا اتفاقی، این سیستم عصبی نتونه اون کار رو انجام بده، مثلا الزایمر کسی بگیره یا نمیدونم دچار سکته مغزی بشه یا تصادف بکنه وارد کما بشه یا بیهوشی بشه، مسلما اون زمان و مکان هم محو میشه. ولی حقیقت وجودی هستی بخش من و شما هنوز وجود داره، هنوز ما به قول معروف هست، زنده است. منتها این بودن ما فقط برای اونایی که در کنار ما هستن، یعنی ما در خودمون نمیفهمیم. کسی به نام من وجود نداره. میگن حالا طرف مثلا نمیدونم دچار فراموشی شده، سکته مغزی کرده، یا مثلا اصلا نمیدونم مغزش از کار افتاده، دچار مردگی مغزی شده، حالا هر چی کرده، یا اصلا حافظش کار نمیکنه، پیر شده، پتل شده، بلکه مثلا این خب بچه است، نوزاد. اینو گفتیم که بدونیم که انسان در همه واقعیت زاییش محصول این پروسه هستش. زمان حالی وجود نداره. وقتی زمان حالی وجود نداشته باشه، خب آینده هم وجود نداره. حال و آینده که متصور میشه تماما گذشته است. یعنی یه پروسه انجام میشه، گذشته رو به وجود میاره، بر اساس این گذشته است که همه چی ادامه پیدا میکنه و حتی اون آگاهی‌هایی که در ژن‌های ما منتقل میشه هیچ چیزی جز گذشته نیست دیگه. چرا ما میخوایم به گذشته برگردیم؟ چرا میخوایم بدونیم از کجا آمدیم؟ چرا میخوایم بدونیم اجدادمون کی بوده، هویتمون چی بوده؟ چرا میخوایم؟ خب حالا میخوایم برگردیم به این مسئله که اساساً این پروسه عصبی ما که ما بهش میگیم فکر کردن، که زمان و فضا رو به وجود میاره و کسی به نام من رو به وجود میاره، هیچ چیزی جز خواستن نیست. همه انسانیت، حالا اگر شما از اون فضای کهکشان ها به زمین نگاه کنید، میبینید که انسان فرقش با حیوانات در اینه که حیوانات در لحظه های اتفاق بنا به غرایز وجودی بدون هیچ گونه خواستنی، بدون هیچ گونه فضایی، بدون هیچ گونه زمانی دائما در عمل هستند، در محرکه ها و جواب ها. هیچ چیزی جز اون نیستن. ولی انسان همیشه در خواستن حرکت میکنه. به عبارت دیگر اون پروسه آگاهی در انسان که ما میگیم فکر کردن هیچ چیزی جز خواستن نیست، تقاضاست. شما تا چیزی در شما خواسته نشه نمیتونی بگی من فکر میکنم، نمیتونی بگی این نظر منه، نمیتونی بگی به نظر من. کوچکترین آگاهی و فهمی که در کسی به نام من به وجود میاد که میگه این من هستم که این آگاهی رو دارم، من میفهمم، من میدانم، هیچ چیزی جز خواستن نیست. و حتی در یک سلام علیک کردن خیلی ساده چیزی خواسته میشه. بنیانی ترین چیزی که خواسته میشه اینه که اون بازتاب و انعکاس آگاهی ها در زایش کسی به نام من
همواره در این تقاضا حرکت بکنه که بتونه این من رو در خودش بشناسه. یعنی هر بار که این اتصالات آگاهی در حافظه انسانی به وجود میاد و من رو به وجود میاره که همون زمان و فضا هستش، باید همیشه در تقاضای شناسایی، بازشناسایی نامحدود و همیشگی کسی به نام من باشه. پس همه تقاضاها، همه خواسته ها، همه رابطه ها در رابطه با من هستش، با این واقعیتی به نام من در همون پروسه بازتابی آگاهی است. هیچ چیزی خارج از من نمیتونه مفهوم پیدا کنه. شما نمیتونی بگی من یه آدمی هستم که خودخواه نیستم و من فداکارم و من خودم رو فدای این و اون کردم و اصلا هیچ گونه فکر خودم هم نیستم. همه این حرفا قصه هستش. یعنی اینا تعریف هایی است که همون پروسه منزایی در حفظ و حراست همون من در اون استتار و در اون به اصطلاح حجاب به اصطلاح توجیه گرایانه خودش به وجود میاره. همه چیز به من برمیگرده، همه فهم به من برمیگرده و بر همون اساس هم همه رابطه ها در هر جای این کره خاکی که باشیم تا زمانی که اون کسی به نام من خودش رو شناسایی میکنه در رابطه با اون من هستش. پس اینکه این من یه روانی داره، حالا یه روانشناس میاد این من تو رو میشناسه و این من رو به تو میشناسونه و تو با شناختن این من میتونی وارد روابط بهتری بشی، روابط کارسازتری بشی. اینا همه قصه هستش. اینا قصه های بزک کرده هستش که میخواد بگه که حالا اینجا یه روانی هست که میتونه کنترل بشه، میتونه به قول معروف در مسیرهای مختلف قرار بگیره و اینطوری بشه اونطوری بشه، در صورتی که این من هیچ چیزی جز همون پروسه فکر در بازتاب خودش نیست. روانی وجود نداره. روان شما در اون سنین 1 سالگی و 2 سالگی و 3 سالگی و 4 سالگی، یا روان شما در زمانی که نمیدونم به علتی دچار فراموشی میشی، حافظت کار نمیکنه، الزایمر داری، نمیدونم حالا هر مردگی مغزی داری یا حالا هیچی بیادت نمیاد، این روان شما کجاست؟ این سوال بعد بکنید دیگه. این روانشناس میخواد بره چه چیزی رو بشناسه؟ چرا نمیان روان مثلا بچه 2 ساله رو بشناسه؟ نمیگن اون یه انسانه و روانش کجاست؟ چرا میخوام بیان روان مثلا یه مثلا 16 ساله، 17 ساله، 20 ساله، 30 ساله، 40 ساله رو بشناسن؟ روانی وجود نداره. اینا همه فعل و انفعالات همون سیستم عصبیه که این فکرها خودشون رو تقویت میکنن و در اون تقویت و بازتاب و در اون پروسه تحکیم و بقاشون کسی به نام من و تو رو به وجود میاره. و این که میبینی حالا این شخص با اون شخص فرق میکنه، این شخص با اون شخص فرق میکنه، همه برمیگرده به نه تنها به اون آگاهی هایی که در اون فرهنگ وجود داره، نه تنها به اون آگاهی هایی که در چارچوب به اصطلاح حیطه خانوادگی وجود داره، نه تنها اون آگاهی هایی که در چارچوب ایل و قبیله و نمیدونم این تیر و اون قوم وجود داره، این کشور و اون کشور وجود داره، بلکه در اون کدهای آگاهی هایی که از طریق ژن ها منتقل شده. ممکنه این ژن ها مثلا در طی مثلا هزاران سال، 10,000 سال، 20,000 سال، 100,000 سال در اون شکلی که نهادینه شده بقای اون واقعیت هایی رو موجب بشه که مثلا در 10,000 سال پیش حرکت میکرده. اینا به قول معروف به یه شکلی در اون
ژن‌های ما نهادینه شده، کد زده شده. به خاطر همینه که شما یه به اصطلاح ظواهر یک فرق‌های ظاهری بین افراد می‌بینید، ولی انسانیت در کل یک ماهیته و اون ماهیت تقاضای بیپایان، خواسته های بیپایان. حالا سوالی که پیش میاد اینه که جنس این خواسته ها از چیه؟ آیا میشه به این خواسته ها پایان داد؟ یک. دومی که اگر این خواسته ها رو نمیشه پایان داد، جنس این خواسته ها چیه؟ ببینید این خواسته ها پایان نمییابند تا زمانی که این سیستم عصبی حافظه‌ای ما داره به این شکل کار میکنه. تا زمانی که این به اصطلاح آگاهی به خود به وجود میاد که همون پروسه عصبی ما هستش، این خواسته ها همیشه وجود دارن به خاطر همون اتصالات بازتاب های آگاهی در سیستم عصبی ما. این چیزی نیست که من و شما روش کنترل داشته باشیم. اینو مثلا یه روانشناس یا جامعه شناس که نمیتونه بیاد حالا کنترلش بکنه، که اون روانشناس خودش محصولی از همین این بازتاب های آگاهیه. اون منی که در اون روانشناس به وجود میاد که میگه این من روانشناس هستم که میخوام روان تو رو بشناسم، اون نمیتونه که روان تو رو بشناسه، که اون روان خودش هم نمیتونه بشناسه، چون روانی وجود نداره در اونجا. اینا بازی های فکره، اینا بازی های تداوم همون من هستش، حالا در این لقب در اون لقب. خب این خواسته ها تمام نمیشن الا که چی؟ مرگ فیزیکی به وجود بیاد. یعنی مرگ فیزیکی به این معنی که اون سیستم عصبی نتونه کار بکنه. حالا مثلا ممکنه که مثلا یک کسی که داره مرگ مغزی شده باشه، خب هنوز قلبش داره میزنه، نفس میکشه، نمیدونم غذا میخوره، شعور حیاتیش هم داره کار میکنه، ولی مثلا اون بچه مثلا 2 ساله است، 1 ساله است، هیچی نمیفهمه. این خواسته ها در اونجا تمام شده است، پایان یافته است. یا اینکه اگر شما دچار اتفاقات هم نشی، باید یه دفعه مثلا مرگ فیزیکی بیاد بمیری که این از کار بیفته. اون موقع دیگه کسی به نام من وجود نداره، کسی به نام تو برای اونایی وجود دارن که هنوز تو این فعل و انفعالات شیمیایی هستن و میگن که این طرف مرده، نمیدونم جاش خالیه، خدا رحمتش بکنه، یا مثلا خدا لعنتش بکنه. حالا خاکش کنیم یا بسوزونیمش یا بدیمش جلوی مثلا نمیدونم گرگا و سگا بخورنش، این که دیگه مهم نیست که. ولی تا زمانی که این خواسته ها وجود دارن، کیفیت این خواسته ها چیه؟ این خواسته ها کیفیتشون در یک ترسی است، غیر از ترس حیاتی، غیر از ترسی که در شعور حیات در همه حیوانات وجود داره، موجودات وجود داره. ما قبلا گفتیم که ترسی که در موجودات وجود داره یک ترس نمیدونم همیشگی که نیست، که اون حیوانی که دراز کشیده نمیدونم حالا یه گوشه کشم بسته حالا داره چرت میزنه یا نمیدونم شکمش سیره یا هر چی هست، اون که در ترس فیزیکی نابود شدن که نیست، که در ترس زمان حرکت نمیکنه که بگه آی گذشته من این بوده، حالا آینده من چطور باید باشه، من در زمان حال چطوری زندگی بکنم. این حیوانات که این مشکلات ترس ها رو ندارن، که ترس از روابط نداره، که ترس از این که حالا شخصیت من چی میخواد بشه، هویت من چی میخواد بشه نداره. که حیوان در شعور حیات، در بقای فیزیکی و تولید مثل حرکت میکنه. شما اگر به تمامی موجودات روی این کره خاکی حداقل نگاه بکنی، مسئله چیه؟ تمام حرکتات چیه؟ بقای فیزیکی و تولید مثل. چیزی به نام دنیا آمدن و مردن وجود نداره.
زمانی وجود نداره، چون کسی به نام من وجود نداره. هیچ فضایی وجود نداره که بخواد بگه من از اینجا به اونجا باید برسم. همه چیز در لحظه های اتفاق در عمله، در محرکه ها و جواب ها. ولی انسان در این پروسه بازتابی فکر و زایش من و تو همیشه در ترس، در این خواسته های ترسی حرکت میکنه که این ترس ها کیفیتشون با ترس های حیاتی حیوان کاملا متفاوته، از دو جنس متفاوتن. اون ترس ها عینیت حقیقت وجودی حیات هستند و اون ترسی که در من و تو وجود داره در زایش زمان و مکان، این ترس یک کیفیت بازتابیه، یک توهمی که واقعیتی به نام من و تو رو در خودش به وجود میاره و میخواد اونو تجربه بکنه و تنها راه تجربه شدن اون هم در امتداد و زایش همچین ترسایی هستش. به خاطر همین تمامی روابط ما، اصلا کسی به نام من و تو در این ترس ها ساخته میشه. همه روابط ما، چه در سطح به اصطلاح فردی ما، نه تنها با کسی به نام خودمون، با افراد و دور و برمون، با افراد جامعهمون، با افراد قوم و خویش و نمیدونم کشورمون، با افراد جوامع دیگر، با افراد کشورهای دیگر، در هر سطحی، در هر به اصطلاح جایگاهی، از یک فرد نمیدونم حالا غیر مهم تا یک فردی که مقال خودش میتونه با فشار یک دکمه مثلا نصف کره زمین رو نابود بکنه، همه اینا در ترس حرکت میکنن. پس نگرانی و ترسی که نمیتونه ما رو در زایش کسی نام من و تو رها بکنه و من و تو نمیتونیم بدون اون ترس ها واقعیت داشته باشیم، همین ترس هایی که در فکر به وجود میاد. همه انسانیت فکره. وقتی از اون کهکشان به کره زمین نگاه میکنی، میبینی که انسان ها در یک جوی محاصره شدن که حیوانات نیستن. یعنی اگه به فرض ما یک هوش فرازمینی بودیم، هوشی بودیم که از کهکشان ها به زمین نگاه میکردیم، میدیدیم که مثلا هر انسانی در یک حاله‌ای از یک تشعشعاتی حرکت میکنه، احاطه شده، که از سیستم عصبیش ترشح میشه و اون حاله احاطه کننده انسان واقعیت انسان رو، دنیای انسان رو در فضا و مکانش به وجود میاره. وقتی به حیوانات و موجودات دیگه نگاه بکنیم از طریق همون هوش فرازمینی، میبینیم که اون حیوانات در اون حاله نیستن، چون حیوانات و موجودات دیگه دچار زایش اون تشعشعات فکر در بازتاب خودشون نیستن. اونا چی هن؟ اونا از اون هستی وجود جدا نیستن، اونا بخشی از شعور حیات در عمل هستن. ولی وقتی به انسان نگاه میکنی، انسان در این حاله‌ای که هیچ چیزی جز همون زمان و فضا نیست و اون ترس هایی که به خودش واقعیت میده، انسان دچار جدایی هستش. اینکه میگه بشنو از نی چون حکایت میکند، از جدایی ها نمیدونم شکایت میکند، اینا ببینید، اینا همه به خاطر اینه که انسان، خود شما خود من میدونیم که همیشه یه بار سنگینی، یک بار نمیدونم خسته کننده‌ای، یک بار نمیدونم چیزی ما رو داره از اون چیزی که هست جدا کرده. این اون حاله هستش.
این حاله است که ما همه مثل یه پیله است، مثل یه پیله کرم ابریشمه. ما از این پیله بیرون نمیتونیم بیایم. ما در این پیله واقعیت پیدا میکنیم، در این پیله به وجود میایم، در این پیله به اصطلاح زندگی میکنیم و در همین پیله هم میمیریم. ما نمیتونیم از حاله زمان و فضا مکان خارج بشیم، چون اگر خارج بشیم دیگه نه زمانی هست نه مکانی هست نه کسی به نام من و تو. و بزرگترین ترس اینه که ترسی که در این حاله به وجود میاد اینه که نمیخواد اون من و یعنی من و تو خودش رو از دست بده. و چون که نمیخواد خودش رو از دست بده، میخواد همیشه این واقعیت رو تداعی بکنه، پس محکم این حاله رو نگه داشته، محکم این پیله رو نگه داشته و ما همیشه احساس میکنیم که از طبیعت جدا هستیم. همیشه میخوایم برگردیم به اصالت هستی، همیشه میخوایم به یک وحدانیت برگردیم. ببینید تمام عرفان، تمام این نمیدونم ادبیات و موسیقی و شعر و تمام تلاش انسان در تمامی مذاهب، در تمامی فلسفه ها اینه که ما چگونه میتونیم به اصالتمون برگردیم، به باغ بهشتی برگردیم، از اونجایی که رانده شدیم به اون اصل برگردیم. چرا این انا الله و انا الیه راجعون فقط در مرگ که میتونه تحقق پیدا کنه؟ چرا فقط در مرگ که میگن به جای حق برگشت، در جای حق قرار گرفته؟ به خاطری که از فضا و مکان و این حاله پیله‌ای خارج میشه. یعنی دیگه این پروسه فکر نمیتونه واقعیتی به نام من و تو رو به وجود بیاره. همه ما میخوایم که به این اصل برگردیم موقعی که هنوز کسی به نام خودمون رو میشناسیم. این غیر ممکنه، به هیچ وجه ممکن نیست. عرفان، تمامی این صوفیگری، تمامی این فلسفه ها و مذاهب که میخوان ما رو به اصل برگردونن موفق نیستن. چرا؟ چون میخوان همزمان در این که ما رو به اصل برگردونن، همزمان ما بدونیم که به اصل برگشتیم. این دونستن، این همون آگاهی است که داره من و تو رو به وجود میاره. میگه حالا من میخواهم بفهمم، من میخواهم بدانم که در بهشت قرار گرفتم، من میخواهم بدانم که به اصل برگشتم. وقتی مولانا میگه گریه بودم خنده شدم، در واقع در آرزوی رسیدن به این آگاهیه که در عین حال که من بودن رو تجربه میکنه در تمامی اون واقعیت زای زمان و مکان، در آن واحد میخواد از اون مکان و زمان خارج بشه، نمیتونه خارج بشه. حتی اون عارفای بسیار بزرگ، حتی اون پیامبران نمیتونن در اون خود آگاهی از اون حال و پیله خارج بشن. یک آرزو. تمامی اون تجربه هایی که میگه که حالا اینا به وحدانیت رسیدن، به اصالت رسیدن، از ترس ها خارج شدن، دیگه ترسی براشون وجود نداره، از گریه به خنده تبدیل شدن. اینا همه انعکاس های همون فکر در سرابسازیه. خواسته های ما، ترس های ما هیچ چیزی جز سرابهای تکراری نیستند. ما هیچ وقت به اون هدف رهایی و آزادی از ترس ها نمیرسیم. پس این اگر این حقیقت وجود من و شما رو تماما بگیره که ما نمیتونیم از این ترس ها و نگرانی ها خارج بشیم، این خودش، این درک و این لمس خودش در اون چیزی که هست عمل میکنه. این که نتیجهش چی باشه، این که شما حالا از کجا به کجا بخوای برسی، این که حالا صورت شما نورانی بشه یا صورت نورانی نشه، این که شما به یک مقام والای نمیدونم وحی برسی یا نمیدونم جن و پری بشی،
اینا همه قصه است. هر اتفاقی که بخواد بیفته، اون اتفاق باید در خارج و در نبود مطلقه اون پیله و اون حاله واقعیت زای من و شما اتفاق بیفته و اون نمیتونه برگرده بگه من گریه بودم خنده شدم، نمیتونه بگه حالا من به عشق رسیدم، من به وحدانیت رسیدم، من به باغ بهشتی رسیدم، من به خدا رسیدم. نه، نمیتونه بگه، به خاطر که همینقدر که اینه میگه، این نشون دهنده اینه که هنوز اون خواسته و اون ترس در حرکته. چرا اینو میگه؟ میخواد به همون ترس این رو القا بکنه که تو دیگه نمیترسی. اون چیزی که میگه تو نمیترسی همون ترسه. اون چیزی که میگه تو نمیترسی همون ترسه، وگرنه در نبود مطلقه ترس هیچ چیزی نیست که بخواد به خودش بگه من نمیترسم. شما اگر میگی من بخشنده هستم، به خاطری که بخشنده نیستی. اگر بگی من با عدالت، من به عدالت اجتماعی رسیدم، به خاطری که نیستی. اگر میگی من مهربانم، به خاطری که نیستی. چون نیستی اون رو میگی که این رو، همینو که میخواد به عدالت و به عشق و محبت برسه، اینو تداوم بدی در رسیدن به سرابی که هرگز نمیتونه برسه، چون در اون حاله و پیله قرار گرفته. شما اگر کهکشان دیگه به کره زمین نگاه کنی و این حاله رو ببینی، میبینی که انسانها تمام دنیاشون همین در این حاله است. انسانیت همین حاله است، همین این پیله به اصطلاح ابریشمیه که هیچ وقت ازش بیرون نمیاد، هیچ وقت به پرواز در نمیاد. این به معنی نمیدونم بدبینی یا مایوس بودن نیست، ناامیدی نیست. این که میگی من امیدوارم همون ناامیدیه. این که میگی من خوشبین هستم همون مایوس بودن و بدبینیه. اینا همه یکی هستن، یک ماهیتن، در یک پیله، در یک حاله که در حال انعکاس خودشون در دورانهای 360 درجه‌ای هستن. این کیفیت فکر در انعکاس خودش در اون سیستم عصبی و حافظه‌ای انسان هستش و اینه که من و شما رو به وجود میاره و اینه که زمان و مکان رو به وجود میاره. هیچ اندیشه انسانی در خلق انسان نمیتونه انسان رو از همون اندیشه ها که همون ترس ها باشن خارج بکنه. و در نهایت میخوایم برسیم به مشکلات. پس ترس ها لازمه و ضرورت انسانیت هستند، نه ترس های حیاتی، بلکه ترس هایی که در فکر به وجود میان که زمان رو به وجود بیارن. شما همیشه نگرانی، همیشه نگران حال و فردا هست و برای اینکه نگران حال و فردا باشی، هیچ وقت هم نمیتونی از گذشته رها باشی، چون حال و فردا، حال و آینده، هیچ چیزی جز انعکاس گذشته در آینه حافظه نیست. شما چطور میتونی بگی من در زمان حالم؟ چطور میتونی بگی من به فکر آینده هستم موقعی که هیچ گونه قیاسی با گذشته وجود نداشته باشه؟ چطور میتونی بگی آدم نباید اصلا باید از گذشته خارج بشه، فقط فکر آینده باشه؟ پس حالت چی میشه؟ حالت از کجا میاد؟ تو در رابطه با چه چیزی میگی این حاله؟ در رابطه با چه چیزی میگی این آینده است؟ اینا همه گذشته است. اینا همش گذشته است. حالا چه گذشته نمیدونم سنین 4-5 سالگی در حیطه فرهنگ باشه، چه گذشته 100,000 ساله‌ای باشه که از طریق ژن‌ها در اون کدهای آگاهی منتقل شده. هویت شما از کجا آمده؟ اینا همه گذشته است. پس بنیان انسانیت در ترس‌های زاینده انسانیت، در اون حاله و پیله‌ای واقعیت پیدا میکنه که هیچ چیزی جز زمانی در گذشته نیست. زمان حال و آینده وجود نداره.
این گذشته است که همیشه داره تکرار میشه. به خاطر همیشه تاریخ یکیه. شما مثلا بیا حالا مثلا شما برو تو تاریخ رو بخون، برو مثلا 3000 سال پیش بخون، 10,000 سال پیش بخون. مثلا تو اون قاره مثلا اون انسان قارنشین میره نمیدونم اون استخون مثلا نمیدونم مثلا لگن نمیدونم اون گوزنی که کشته بلند میکنه میکوبه تو سر اون یکی که خوابیده بوده اونو میکشه. چرا که در این ترس ها حرکت میکنه. خب حالا چه کار میکنن؟ حالا میرن مثلا فرض تو نوار غزه مثلا میان مثلا بمبای 2000 پوندی میریزن مثلا چندین هزار انسان رو میکشن. ماهیت یکیه، تکرار تاریخ یکیه. حالا شما بیا این اسمش بذار تاریخ نمیدونم معاصر، تاریخ کنونی، 1 دقیقه پیش، 2 دقیقه پیش، یا مثلا بکنش تاریخ مثلا 3 سال پیش، تاریخ مثلا 100,000 سال پیش، فرق نمیکنه. کیفیتش یکی، کیفیت اون حاله و اون پیله‌ای که انسان رو از شعور حیات جدا کرده یکی. حالا مثلا میخواد چه کار کنیم؟ مثلا میخوام حالا مثلا اگر بگی من میخوام به یه شکلی از این حاله و پیله خارج بشم، اینو مطمئن باش که تو هر چقدر که بخوای از این حاله و پیله خارج بشی و در این تقاضا و در این خواسته حرکت بکنی، اینم ترسه. ترس از چی؟ ترس از به دست نیاوردن اون چیزی که میخوای داشته باشی در خارج شدن از این پیله. پس کیفیت ترس انسانیت در 2 چیز خلاصه میشه: ترس از دست دادن من، ترس از دست دادن اون چیزی که فکر میکنم هستم، که هیچ چیزی همون فکر در ایجاد اون ترس و اون حاله ها نیست، و ترس از به دست نیاوردن آن چیزی که میخواهم باشم، که چیه؟ که خارج شدن از همین حاله و پیله است که من از این حاله و پیله خارج بشم ولی اون من رو حفظ بکنم. این 2 ترسه که هیچ وقتم به عمل در نمیاد. چرا؟ چون اگر این ترس ها نباشه هیچ وقت زمان و مکانی وجود نداره، هیچ وقت کسی به نام من وجود نداره. پس برای استمرار حراست و حفاظت من در این کیفیت حاله‌ای و پیله‌ای همیشه باید این 2 ترس وجود داشته باشند و همیشه باید ما نگران باشیم. هیچ اندیشه انسانی نمیتونه ما رو نجات بده، به خاطر که همه اندیشه های نجات بخش هیچ چیزی جز خود همین ترس ها نیستن. اونی که میخواد تو رو نجات بده همین ترسه. اونی که میخواد تو رو به وحدانیت، به اصالتت برسونه همین ترسه. ترس از دست دادن اون چیزی که هست و ترس از به دست نیاوردن اون چیزی که میخواد. همه رابطه های ما، همه رابطه های گل و سنبل و بلبل ما، از دشمنی و نفرت و کینه و کشتار و قتل عام و جنایت گرفته تا عشق و محبت و فداکاری و وفاداری گرفته، همش در همین کیفیت ترس. ترس از دست دادن اون چیزی که فکر میکنی در رابطه با من بودن هستی، داری، و ترس از به دست نیاوردن آن چیزی که فکر میکنی در رابطه با همین من بودن میخوایی داشته باشی. هیچ چیزی خارج از این ترس نیست. و در نهایت، در پایان، این ترس ها چی هستند؟ مشکل زا هستند. مشکل های لاینحل همیشه وجود دارن، چون ترس ها همیشه وجود دارن. مشکلات همین ترس ها هستن که همیشه در آرزوی برطرف کردن خودشون حرکت میکنن. ما همیشه میخوایم مشکلات رو حل بکنیم، همیشه به دنبال راه حلزایی هستیم. ولی آیا واقعا ما میتونیم مشکلات رو حل بکنیم؟ آیا شما در رابطه با فرد خودت
میتونی از مشکلات رها بشی یک بار و برای همیشه رها بشی؟ نه، نمیشه. چی میشه؟ میگی من دیروز این مشکل رو داشتم، حالا این مشکل رو دارم و در پیش بینی هم اینه که در آینده این مشکلات رو داشته باشم. وگرنه چرا نگران باشی؟ نگرانی چیه؟ نگرانی اینه که همیشه مشکلات وجود داره. از این شکل به اون شکل در میان، از این شکل به اون شکل در میان. شما مشکل حمل و نقل رو در یک رابطه حل میکنی، یه مشکلات جدیدتری جاش میگیره. مشکل رو در یک رابطه حل میکنی، یه مشکل در رابطه دیگه به وجود میاد. مشکل رو در خودت در این هیته ظاهرا حل میکنی، یه مشکل دیگه جاش میگیره. چرا؟ چون مشکلات ترس هایی هستن که واقعیت من و تو رو به وجود میارن و باید تجربه بشن. اگر این مشکلات تجربه نشن، اگر این ترس ها در تبلور مشکلات و نگرانی ها تجربه نشن، اون موقع کسی به نام من و تو در این حال و پیله وجود نداره. اینا قابل فهم نیست، چون اگه بخوای اینا رو بفهمی باز در همون هیته حرکت میکنی که بخوای یک مشکل رو جانشین مشکل دیگه ای بکنی. اینا وجود دارن، کیفیت وجودی اون حاله و پیله هستن که ما داریم از اون کهکشان داریم به زمین نگاه میکنیم و در این انسانها رو در قیاس با حیوانات و موجودات دیگه نگاه میکنیم و هیچ گونه هیچ مشکلی از بین نمیره. تنها اتفاقی که میفته اینه که یک مشکل جانشین مشکل دیگه ای میشه. به خاطر همینه که شما تا آخرین نفسی که کسی به نام خودت میشناسی هیچ وقت از این نگرانی ها خارج نمیشه. مهم نیست اصلا چی داشته باشی، اصلا مهم نیست در چه نمیدونم طبقه اجتماعی جای گرفته باشی، چقدر ثروت داشته باشی، پول داشته باشی، کجای دنیا باشی. برو هر جای کره خاکی میخوای بری برو، از مشکلات رها نمیشه که. شما مثلا تو آمریکا مردم مشکلات ندارن، تو آلمان و فرانسه و انگلیس و نمیدونم روسیه و چین و اینا مشکلات ندارن. اصلا ما چرا میشینیم مثلا این داستان ها رو میخونیم، این فیلم هایی رو میخونیم، این دراما ها رو نگاه میکنیم، اخبارهایی رو گوش میدیم که هیچ چیزی جز مشکلات نیستن؟ چرا ما به مشکلات جذب میشیم و همیشه میخوایم بدونیم که اصلا چرا ما با هم میگیم چه خبر؟ چرا به هم دیگه میگیم حالت چطوره؟ چرا میگیم حالت چطوره؟ چون دنبال مشکلات هستیم. چرا میگیم چه خبر؟ چون به دنبال مشکلات هستیم. چرا میخوایم این ادبیاتی رو بخونیم، شعرهایی رو بخونیم، فیلمهایی رو نگاه کنیم، داستانهایی رو گوش بدیم، به شرایط اجتماعی نگاه کنیم که همش مشکلاته، در این امید که در آخرش همه مشکلات حل بشه و همه در خوبی و خوشی و خوشحالی ابدی زندگی کنن. اتفاق نمیفته دیگه ها، چون مشکلات رو ما میخوایم. ما نمیتونیم در خارج از مشکلات واقعیت داشته باشیم. ما همیشه یه مشکل رو با مشکل دیگه جایگزین میکنیم. کارسازی، تعامل، راه حل نابودی مشکلات نیست. جایگزینی یک مشکل با مشکل دیگری است که در سرابی به نام نفی مشکل راه حل خودش رو تجلی میکنه، ولی راه حلی وجود نداره. آیا جنگ ها تمام میشن؟ آیا کشمکش ها تمام میشن؟ آیا تنفرها تمام میشن؟ آیا این جنگ های نژادی، فرهنگی، عقیدتی، مذهبی، فرهنگی، سیاسی، نمیدونم اقتصادی، آیا اینا تمام میشن؟ آیا این حرص و طمع تمام میشه؟ آیا این حسودی، این نمیدونم حسادت و نمیدونم چشم بیاد چشمی، چشم هم چشمی تمام میشه؟ چرا ما همیشه به دنبال عشق هستیم؟ چرا همیشه میخوایم به عدالت برسیم؟ چرا همیشه میخوایم همه با هم خوب باشیم؟
با هم مهربون باشیم؟ چرا همیشه امر به معروف و نهی از منکر میکنیم؟ به خاطر اینکه هیچ وقت به اونجا نمیرسیم، چون وجود نداره. همیشه باید یه مشکل جایگزین مشکل دیگه ای بشه، همیشه یک ترس جایگزین ترس دیگه ای میشه. همه روابط ما در ترس ها و مشکلات ناشی از خودشون خلاصه میشه، وگرنه من و تو نمیتونیم کسی به نام خودمون رو در اون هیته حاله‌ای و پیله‌ای بشناسیم. پس این ضرورت واقعیت انسانیته. پس شما اگه از اون کهکشان به زمین نگاه کنید و این حاله و این پیله احاطه کرده انسان رو نگاه بکنید، یک کیفیتی از یک حاله مشکل سازه. همیشه باید مشکل باشه. چرا تمامی این راه حل ها، تمامی این کتاب ها، این اندیشه ها، این فلسفه ها، این دین ها و این مذاهب و این نمیدونم نظریات عرفانی صوفیانه، نمیدونم همه این امر به معروف ها و نهی از منکر ها، چرا نمیتونه انسان رو رها بکنه؟ چرا نمیتونه انسان رو یک بار و برای همیشه از اون چیزی که ترس ها و این مشکلات به وجود آوردن رها بکنه؟ به خاطر که خودشون از همون جنس ساخته شدن. اینا خودشون هستن. اونی که میگه بخشنده باش، اونی که میگه عشق بورز، همون تنفر و همون حرص و طمعه. تو میتونی از حرص و طمع رها بشی؟ میتونی از حسادت و تنفر رها بشی؟ میتونی همه رو به یه چشم ببینی؟ میتونی به خودت به یه چشم نگاه کنی؟ یه روز از خودت بدت میاد، یه روز از خودت خوشت میاد. یه روز میگی من قیافم اینطوری بکنم، یه روز میگی من اگر اخلاقم اینطور باشه خوبه، یه روز میگی نه من اگر اخلاقم اونطور باشه خوبه. تو با خودت نمیتونی یک نواخت و یک سر و رک و راست باشی، بعد میخوای با دیگران باشی. میگه یه سوزن به خودت بزن، یه جوالدوز به دیگران. به همینه دیگه. نمیتونی. انقلابی هم وجود نداره. نه اون انقلاب اکتبر روسیه تونست مردم روسیه رو آزاد بکنه، نه انقلاب کوبا تونست، نه انقلاب جمهوری اسلامی میتونه، نه هیچ انقلاب دیگه ای. اصلا پدیده‌ای به نام انقلاب به معنی تغییر و بنیان زیربنایی در حیطه انسانیت و فکر انسان مطلقا وجود نداره. چون مشکلات و ترس ها نمیخوان به خودشون پایان بدن که. انقلاب چطور میتونه به مشکلات پایان بده؟ نه، انقلاب در واقع جایگزینی یک نظام ارزشی مشکل ساز با یک نظام ارزشی عقیدتی مشکل ساز دیگه هستش. به خاطر همین هیچ انقلابی نمیتونه عدالت یکسان اجتماعی رو به وجود بیاره. اصلا عدالتی وجود نداره. همیشه یک زور و قلدری رو جایگزینی یک زور و قلدری دیگه میکنه و یک کنترل رو جایگزین کنترل دیگر میکنه، یک مالکیت رو جایگزین مالکیت دیگر میکنه و نهایتا یک سلطه رو جایگزین سلطه دیگر میکنه. و این ماهیت انسانیت هستش.